سر به جلو یا forward head posture، آرزه‌ای که در دنیای معاصر خیلی شایع هست به جهت اینکه ما آدم‌ها در طول روز مدام با وسایلی مثل موبایل، تبلت، لپتاپ، کامپیوتر و کتاب سر و کار داریم. اگر درست از این وسیله‌ها استفاده نکنیم، یعنی در امتداد خط افق و دقیقاً مقابل صورت ما نباشن، باعث میشه که در طولانی مدت این عارضه برای ما ایجاد بشه که در واقع روش تشخیصش دو تا روش خیلی ساده هست. اولین روش اینه که از نیمرخ از خودتون عکس بگیرید و اون عکس رو مشاهده بکنید. اگر که خطی که از پشت گوش شما میاد توی این عکسی که از نیمرختون هست دقیقاً در امتداد شانه شما نباشه بلکه جلوتر باشه، نشون دهنده اینه که این عارضه رو دچارش شدید. یه تمرین دیگه که میتونید مطمئن بشید که آیا این عارضه رو دارید یا نه اینه که برید پشت به یک دیوار بایستید طوری که باسنتون، کتفتون اینا قشنگ چسبیده به اون دیوار باشه. بعد ببینید آیا سرتون رو راحت میتونید به دیوار بچسبونید یا مجبورید خیلی نیرو صرف بکنید. اگر که باعث نیروی زیادی میشه این چسبوندن سر شما، یعنی که شما این مشکل سر به جلو رو دارید و باید بابتش یه سری تمرین رو انجام بدید. معمولا با تمرینات اصلاحی مثل همین تمرینات یوگا یا تمرینات فیزیوتراپی میتونید که این وضعیت رو اصلاح کنید، به شرط اینکه تمریناتتون رو مداوم و هر روز انجام بدید و اون عادتهای اشتباهتون رو هم اصلاح کنید. یعنی اینکه اگر که همیشه سرتون دلا بوده روی گوشیتون یا کامپیوترتون یا کتابتون، این رو بیارید هم سطح قرار بدید و بین کارتون در طول روز اگه با کامپیوتر زیاد کار میکنید حتما استراحت داشته باشید و اگه ارتفاع میزتون مناسب نیست، میز کارتون یا حالا میز مطالعتون یا ارتفاع اون صندلی که روش میشینید معمولا، اینا رو باید درست کنید که باعث بشه که اون سطح افق شما رعایت بشه، خط افق رعایت بشه. و یه نکته دیگه موقع خواب هستش که بالش بیش از حد بلند توصیه نمیشه، چون خود اون باعث میشه که گردن شما و سر شما به جلو کشیده بشه و این وزن زیادی رو به شانه های شما تحمیل میکنه و به تدریج باعث میشه که هم عضلات پشتی شما مثل تراپزیوس که بین دو کتف دچار ضعف بشه و دیگه اون تحمل لازم رو نداشته باشه برای نگه داشتن سر و عضلات جلو مثل پکتورالیس های سینه‌ای دچار سفتی و کوتاهی میشن. پس بنابراین تمریناتی که من امروز میخوام بهتون آموزش بدم در جهت تقویت اون عضلات پشتی و کشش عضلات جلویی هست که بتونیم این وضعیت رو اصلاح کنیم. معمولا کسایی که این مشکل رو دارن دچار کایفوس هم هستن، یعنی اصلا گاهی وقتا این دوتا با هم دیگه اتفاق میفته و ما اتفاقا براتون اون ویدیوی مخصوصش رو هم اینجا قرار میدیم، لینکش هم توی دیسکریپشن میذاریم که اگه خواستید که اختصاصی برای کایفوز یا قوز پشت تمرین بکنید حتما بهش بپردازید. ولی معمولا این دوتا عارضه اصلا هم‌افزایی دارن، یعنی یکی باعث دیگری میشه که معمولا همین بحث گردن به جلو یا سر به جلو میتونه باعث کایفوز بشه خودش. این افراد معمولا خیلی سردردهای طولانی مدت و آزاردهنده دارن، خشکی صبحگاهی در ناحیه گردن دارن، کتفشون و حتی فکشون، این قسمت ها، چون اینا همه به همدیگه مرتبط هستش و این دردها خیلی آزارشون میده، اونا رو دچار محدودیت میکنه. پس بنابراین خیلی لازم هستش که برای اینکه این قضیه منجر نشه به اون کایفوز مداوم و مزمن و همینطور حتی دیسک بیرون زده رو ایجاد نکنه در ناحیه گردن، حتما تمرینات لازم رو براش انجام بدید. من یه چند تا تمرین خیلی خوب و مناسب رو میخوام بهتون آموزش بدم. تنها چیزی که لازم دارین یه بالشتک یا یه آجر یوگا هستش. پس اینا رو آماده بکنید که بریم برای تمرینمون. برای تمرین اول شناخته شده ترین تمرین اصلاحی رو میخوام بهتون بگم برای همین مشکل سر به جلو. بهش میگیم چین تاک. اینجوریه که میتونید دوتا انگشتتون رو جلوی چانه بذارید، بعد انگار میخواید قب قب بندازی، چانه رو به این شکل به داخل میکشید، یکم نگه میداریم رها میکنیم، به خاطر که دقیقاً به این شکل دیگه این مشکلی که این افراد دارن حالا میخوایم اینو اصلاح کنیم. ببینید به این شکل، ولی دقت کنید که شانه نمیپره بالا، هیچ تغییری توی این قسمت ایجاد نمیشه. ببینید فقط همینه. از نیم رخ منو نگاه کنید. پس قشنگ قب قب بندازید. اینو یه 10 تایی انجام بدید حداقل.
بسیار تمرین موثریه. حتی میتونید بعد از کارتون سر کار که هستین تو اداره اینو انجام بدید. به این شکل. حالا خودتون میتونید بشمارید. تنفستون هم که جاری هستش. مرسی. این تمرین به این شکلی که 2 تا شستتون رو میذارید زیر قبقبتون و بعد 2 تا شست دیگه ثابته. یعنی اینا هیچ اکتی نداره. و ما چانه رو باز به داخل میکشیم. یعنی شبیه تمرین قبله. ببینید. 2 شماره صبر میکنید بعد رها میکنید و تکرار. رها. پس این 2 تا ثابتن. ببینید. چانه بهش نزدیک میشه و اصلا سر رو دلا نمیکنی، شانه رو بالا پایین نمیکنی، تمام این نکات رو رعایت میکنی. ببینید اینم حداقل یه 10 تا انجام بدید. خوبی این 2 تا تمرین حداقل تا اینجا تمرینی که دارم بهتون میگم اینه که هر جایی میتونید انجام بدید. مثلا پشت فرمونت نشستی، ترافیک، حوصله‌ت هم سر رفته، میخوای که اینو هم درستش کنی، اینو انجام بده. به این شکل. مرسی. یک تمرین خیلی عالی داریم که اصلا جزء تمرینات تراپی گردن محسوب میشه که میخوام بهتون آموزش بدم. خود به خود این مشکل فوروارد هد پاستچر رو هم میتونه اصلاح کنه. حالا که اسم گردن اومد، برای دوستانی که مشکل گردن دارید یه تمرین خیلی عالی براتون میذاریم. لینکش هم تو دیسکریپشن قرار میدیم که حتما تمرین روزانه داشته باشید. ولی این تمرین تو دل اون ویدیو هم هستش. به این شکل که دست راستتون رو میارید سمت راستتون قرار میدید، آرنجتون به جلو نمیاد، ببین به پهلو، شانه رهاست. بعد شروع میکنید با دست به سر و با سر به دست نیروی مساوی و متقابل وارد میکنی. عمل و عکس العمل. نیرو باید طوری باشه که نه سرتون به راست و نه به چپ مایل بشه. ببینید و هر دوتا دارن به هم نیرو وارد میکنن. اگه دستتون رو اینجا بذارید استرنوکلیدوماستوید، یعنی چنبری جناق پستانی رو میبینید که کاملا چی شده؟ منقبض شده. این درسته، چون این عضله هم باید تقویت بشه. خب میریم سمت دیگه. شمارش هم میتونید داشته باشید که مساوی باشه. الان دستتون رو اینجا بذارید میبینید که کاملا منقبضه، ولی این سمت رها شده عضلش. پس دارین روی تقویت این عضلات هم کار میکنید. خب حالا میریم دست و قلاب میکنیم جلو. الان از نیم رخ منو نگاه کنید، باز سر نباید جلو بیاد، به عقب هم نمیره، بلکه عمل و عکس العمل. شانه رهاست، اینجوری نمیپره بالا. دقت کنید نفس جاری باشه ها، حبس نفس نداریم. و اگه تو آینه نگاه کنید این عضلات جلوی گردنتون باز کاملا منقبضه. و بعد میریم پس سر به این شکل. آرنجا باز باشه ها، جمعش نمیکنیم. باز عمل و عکس العمل، یعنی اون عضلات کنار 7 مهره گردنیتون، اون مولتیفیدوس ها، ارکتور اسپاین ها، اینا همه داره کار میشه. مرسی و رها میکنیم. این تمرین هم خیلی راحته، یعنی مثلا نشستیم پشت فرمون، پشت میزتون، خیلی راحت میتونید انجام بدین. میخوایم 2 تا کتف رو به هم نزدیک کنیم، چون گفتیم اون ترپزیوس که بین 2 تا کتف نیاز داره که تقویت بشه و یکی از راههای تقویت این عضله اینه که کتف‌ها رو به هم نزدیک کنیم. پس ببینید به این شکل من از این زاویه بهتون نشون میدم از پشت سر، همونجا که دستتون رهاست 2 تا کتفتو به هم نزدیک کن، اما دقت کن که شانه نپره بالا. این غلطه، این درسته. پس همونجور که نشستی خیلی راحت بدون اینکه شانه بپره بالا، فقط 2 تا کتفو به هم نزدیک کن، یکم نگه دار و رها کن. همینو ازتون میخوام. مرسی. ادامه میدیم. اینم بتونید خودتون شمارش داشته باشین که تعدادش هم قشنگ دستتون باشه. 10 تا میتونید انجام بدید. یکم هم نگهش دارید. وقتی نزدیک کردین فوری ولش نکنید، فوری رهاش نمی‌کنیم، یکم نگه می‌داریم و بعد رها می‌کنیم. ما یه آسانای خیلی خوب داریم در یوگا که بهش میگیم ناماسکاراسانا، تمرینی که حالا ترجمه شده به نیایش، سلام. یه وضعیت پا داره، یه وضعیت دست داره. من فقط وضعیت دستش رو میخوام بهتون بگم، چون روی این قسمت میخوایم متمرکز باشیم. میخوام 2 تا دستتون رو به این شکل مماس بکنید، کف دست رو، و همون حالتی که چین تاک داشتیم، یعنی که چانه رو به داخل میکشیدیم که قبقب میافتاد، اینو ازتون میخوام. و بعد دست ها رو میبری عقب که 2 تا کتفتون هم نزدیک بشه و بعد میتونید چانه رو یکم به جلو بکشید. ولی ببینید سر رو نمیخوام به جلو بکشین، چون خود سر جلو کشیده هست. مشکل این آرزه همینه دیگه. پس ببینید به این شکل، چانه به داخل، چانه به جلو،
اینجا دم میگیری، دستت نیفته پایین، شانه نپره بالا و بعد اینجا چانه به داخل بازدم. پس اینجا دم، اینجا بازدم، دوباره دم تا 10 تا میتونی برای خودت بشماری. بازدم، دم، بازدم. چانه رو به جلو بکش وقتی دستت میره عقب و بعد اینجا چانه میاد قشنگ به داخل، اصطلاحاً میگن به عقب کشیده میشه. مرسی. برای این تمرین هم اول یه چرخش به شانه‌تون بدید که قشنگ رول بشه عقب. بعد دستتون رو از پشت قلاب بکنید. آرنج صاف باشه. همونجور که صاف نشستین، این دست رو یکم بیارید بالا در حد توانتون. بعد برش کرد. این هم میتونید تا 10 دور انجام بدید. باز میبینید داریم اون ترپزیوس که بین دو کتفه و از جلو پکتورالیس ها رو خیلی خوب داریم میکشیم و این قسمت ترپزیوسمون هم که داره تحت فشار قرار میگیره، فشرده میشه. میبینید مدام فشرده میشه، رها میشه و این قسمت پکتورالیس ها مدام کشیده میشه، رها میشه. به این شکل. اینم تا 10 تا میتونید انجام بدید. دست چپتون رو بیارید ببرید پشت کمرتون، حالا تا هر جا که میره. ببینید به این شکل. خب این از این. بعد دست راستتون رو میارید سمت چپ رو میگیرید و آروم قشنگ شل کنید گردن رو. اینو میکشید. ببینید چه کشش عالی در عضلات گردنتون ایجاد میشه. یه 5 تا نفس میتونید بمونید و بعد جای دست ها رو عوض میکنید. اینو حتی تا 10 راند هم میتونید انجام بدید ولی نکاتش رو رعایت کنید. یعنی شانه رها باشه، چشماتون ترجیحاً باز باشه. حالا من اینجا براتون 3 راندش رو اجرا میکنم ولی باز میتونید که بیشتر هم اینو ادامه بدید. یعنی حتی ویدیو رو پاس کنید اگه میخواین با ویدیو ادامه بدید. قشنگ تمرینتون رو تکمیل بکنید. یعنی اگه فرصت دارین تا 10 راند میتونید که این کار رو انجام بدید. پس دقت میکنیم قشنگ کشش رو دارین در ناحیه گردنتون تجربه میکنید. مرسی. نفس جاری باشه. عالیه. و استراحت. این تمرین ادامه تمرین قبلیه و کلا این 2 تا تمرینی که بهتون آموزش میدم برای کسایی هم که uneven shoulders یا شانه های نابرابر دارن خیلی خوبه. ولی اگه میخواین که ویدئوی اختصاصی خودتون رو داشته باشید اینجا براتون میگذاریم، لینکش هم توی دیسکریپشن قرار میدیم که حتما تمرین بکنید. خب این تمرین گفتم ادامه تمرین قبلیه و خیلی مهمتر هستش چون اون کشش های لازم رو توی عضلات گردنی مثل همون استرنوکلیدوماستوئید ها ایجاد میکنه. ببینید من دوباره این دست رو میبرم کمر، دست دیگر رو میارم خم میکنم. وقتی خم کردم حالا چانه رو میکشم رو به سقف. درست شد؟ و بعد میام رو به رو، حالا چانه رو میارم پایین. یعنی در 2 جهت دارم اینو میکشم و بعد جای دست رو عوض میکنم. پس به این شکل. حالا میتونی اول رو به پایین بری، فرقی نمیکنه. 2 جهت رو پوشش بده و یکم هم مکس داشته باش. کاملا متوجه میشید که یه سری عضلاتی رو الان داری تحت شعاع قرار میدیم که توی تمرین قبل نبود. پس حتما این قسمت رو به بالا و رو به پایین رو هم بهش اضافه کنید. اینم از 3 راند براتون اجرا میکنم. حالا خواستید خودتون بیشتر تمرین میکنید. اتفاقا برای اونایی هم که مشکلات گردنی دارن اینجور تمرینا میتونه که خوب باشه ولی اگر که میخواین که احتیاط لازم رو داشته باشید و تمرینات اختصاصی خودتون رو انجام بدید، دوستانی که دیسک بیرون زده در ناحیه گردن دارید، باز اینجا براتون ویدئوی اختصاصیتون رو میذاریم، لینکش هم توی دیسکریپشن قرار میدیم. برای تمرین بعد که اصلا یکی از عارضه های ثانویه‌ای هستش که به خاطر این فوروارد هد پاستچر ایجاد میشه، تمرینیه که در واقع شانه شما چون به جلو کشیده میشه به خاطر این عارضه، میخوایم حالا شانه رو تمرینش بدیم که به عقب و جای خودش برگرده که این کار رو میکنیم و بهتره که دستتون آویزون باشه. یعنی مثلا لبه تختتون بشینید یا حتی بایستید و تمرین رو انجام بدید. به این شکل شانه رو رول میکنم به عقب، دوباره شانه رو رول میکنم به عقب. یعنی یه حالت دایره مانند داریم حرکت بدیم ولی از جلو به عقب مدام داریم این کار رو انجام بدیم. اینم قشنگ میتونید یه 10 تا انجام بدید. میبینید به این شکل قشنگ رول میکنم بالا و عقب.
جلو بالا و عقب، جلو بالا و عقب. مرسی. باز ما یه آسانای خیلی مهم داریم در یوگا که بهش میگیم گوموک آسانا. البته اینم یه پای مخصوص داره که اصلا به پاش ما کاری نداریم، اینجا دستشو من نیاز دارم و حتی ممکنه وسیله لازم داشته باشید. میتونی از ملافه، شال یا بند یوگا استفاده کنید. دست راستتون رو میارید بالا، با کمک دست چپ اینو هل میدید عقب، دست چپ رو قشنگ میکشید و بعد میبرید. یعنی میخوایم که اون چرخش لازم تو عضلات رو داشته باشیم. اگه دوتا دستتون به هم دیگه رسید مثل من که نیاز به وسیله ندارید، ببینید اگه دیدید نمیرسه که وسیله رو به دست بالاییتون میدید و بعد میرید توی وضعیت به این شکل. یعنی باید طوری باشه که هم کشش رو داشته باشید، همین که احساس راحتی هم در این حال داشته باشید. یعنی که اون مکافات نرید توی تمرین، چون آسیب میزنید به خودتون. حتما بشمارید، مثلا سمت راست اگه 5 نفس میشمارید. خروج از تمرین هم خیلی مهمه. اول دست پایینی رو میکشیم، بعد دست بالایی، یک کشش و بعد رها و بعد قرینش. یعنی دست چپ رو میبرم به همون میزانی که سمت قبل رو موندید، این سمت هم همونقدر مکس میکنید. ممکنه عدم تقارن داشته باشید، یعنی مثلا یه سمت دستتون بدون وسیله به هم برسه، یه سمت نرسه، اشکالی هم نداره. هر جا دیدید لازمه حتما وسیله دستتون بگیرید، شمارش داشته باشید. آرنجتون قشنگ پوینت شده رو به سقف. مرسی. و خروج از تمرین هم که گفتم خیلی مهمه. اول دست پایینی، بعد دست بالایی، کشش و رها. میرسیم باز به یک آسانای خیلی شناخته شده در یوگا که فواید بیشماری داره. این تمرین رو بهش گربه گاو میگن، گربه سگ میگن، گربه 1 و 2 میگن. حالا ما بهش اصطلاحاً میگیم گربه. اول حالت دوزانو میشینیم، واجراسان. خیلی مهمه که استاندارد برید توی تمرین. 2 آرنج رو میچسبونید به زانو، یک کف دست میرین جلو، حالا مستقر میشین. اول تو وضعیت خنثی هستید. ببینید من قشنگ این قسمت مچم زیر شانه است، زانوم زیر قسمت لگنمه، جلو عقب نباشه لطفا. بعد میتونید روی پا رو بخوابونید یا اینکه پنجه پا رو تیز کنید، هر کدوم براتون راحت تره. حالا سر و لگن رو میبینید تیک میذارم به طرف بالا، پشتم یه حالت مقعر میشه و بعد از انتهای ستون مهره ها خودم رو گرد میکنم. گربه ها دقیقا این کارا رو میکنن دیگه. پس این 2 وضعیت رو داریم همزمان. اینجا دم میگیرم، دهان بسته با بینی و بعد اینجا بازدم. اینم قشنگ میتونید 10 تا انجام بدید. خیلی تمرین خوبیه، نشاط آوره، چون دارید ماساژ خوبی میدید به محدوده ستون مهره ها و اون ارکتور اسپاین ها، مولتیفیدوس ها، اینا همه داره روش کار میشه. اون راست کننده های ستون مهره. باز میبینید که ترپزیوستون چقدر خوب تحت شعاع قرار میگیره. اون پکترالیس ها چقدر خوب داره روشون کار میشه. رومبوید ها چقدر خوب درگیر هستن. پس به همین ترتیب این رو انجام میدی. خود به خود وقتی که این عضلات تقویت بشن، وضعیت سر و گردن شما هم اصلاح میشه. به وضعیت خنثی برمیگردم و میشینم. برای این تمرین یه سطح عمودی میخوایم و بهتره که بایستید، مثلا دیوار، برید جلوی دیوار. حالا من تو وضعیت نشسته بهتون نشون میدم، اما ایستاده خب راحت تر اجرا میشه. ما میخوایم که این قسمت جلوی اتصال شانه، یعنی اونجایی که هومروس یا هیومرس، این قسمتی که مفصل بازوی ما میره توی حفره گلنوئید، این قسمت جلو رو خوب بکشیمش که اون کوتاهی‌های این ناحیه جبران بشه. کافیه که شما برید از مقابل به دیوارتون بچسبید به این شکل. می‌بینید قشنگ این جلوی شانه من چسبیده به دیوار من. بعد بچرخید به جهت مخالفش. می‌بینید که چقدر کشش این ناحیه افزایش پیدا می‌کنه. بعد مثلا میتونید 5 تا با این سمت انجام بدید یا 10 تا، یعنی میچرخید برمیگردید. مدام بعد بچرخید، یه ذره نگه دارید، برگردید. بعد اون تعداد مساوی باشه دیگه، مثلا 5 تا با راست، 5 تا با چپ. چپ رو هم میذاریم و به همین ترتیب میچرخید. خیلی تمرین خوبیه و خیلی از مشکلات ناحیه شانه رو هم حتی میتونه اصلاح کنه، مثلا فروزن شولدر. حالا ما باز برای دوستانی که این مشکل رو دارن ویدیو اختصاصیتون هم اینجا قرار میدیم، لینکش هم تو دیسکریپشن قرار میدیم که حتما تمرین کنید. قبل از اینکه تمرین بعدی رو بهتون آموزش بدم، ازتون میخوام که حتما ویدیو رو لایک کنید اگه دوستش دارین و برای دوستاتون هم حتما فوروارد کنید که اونها هم تمرین کنن.
و اگرم ویدیو خاصی مد نظرتونه، مثلا مشکل خاصی دارید، حتما تو کامنت ها برای ما بنویسید، به ما پیام بدید که ما اونا رو براتون درست کنیم. خب ببینید تمرین رو باید رو به شکم دراز بکشین. اگه کمر درد دارین حتما رو به شکم که میخوابید یه پتو تا شده چیزی زیر شکمتون قرار بدید. بعد وقتی که به این شکل خوابیدم میتونم جلوی چانه و دهان رو انگار مثلا دارم زمین رو میبوسم رو زمین قرار بدم. دستم هم به این شکل، دوتا دستم کنار بدن من، بازوی من از شانه اومده بیرون، ساعدم هم که عموده بهشه. خب بعد میخوام به این شکل از کتفم کمک بگیرم و بیام بالا. باز میبینید اصلا نباید از گردن کمک بگیرید، یعنی این غلطه، گردن به عقب نمیره، از قسمت کتفتون کمک میگیرید. نگاه کنید منو چیکار میکنم به این شکل. روی پامم که خوابیده است دیگه، مثل یه دوم داره تو زمین انگار فرو میره. خیلی تمرین خوبیه که اتفاقا برای اونایی هم که مشکل کایفوز دارن این جزو اون تمرینات خیلی مفید هستش. میبینید به این شکل. ولی کسانی که تنگی کانال نخاعی دارید این تمرین رو خیلی کامل اجرا نکنید، یعنی خیلی به عقب نکشید خودتون. میریم سراغ تمرین بعدی، ابوالهول. حالا اسفینکس آسانا هم بهش گفته میشه دیگه. ببینید دقیقا مثل مجسمه ابوالهول که همتون عکسشو حتما دیدین. به این شکل دستتون رو قرار میدین، بازو عمود به ساعده اما شانه اینجوری بالا نپریده، سرتون اینجوری خفت نیفتاده، قشنگ برافراشته باشه. خب حالا میخوام با دستتون انگار که این سطح زیر رو به سمت خودتون میکشید. این به استقرار شما کمک میکنه. پوبیستون یعنی استخوان تناسلی رو قشنگ به زمین فشرده کنید و بعد به این شکل چانه رو به جلو و بالا میکشید. باز ببینید اشتباه نکنید، این غلطه، این درسته. ببینید چانه میاد جلو، یعنی داره به جلو حرکت میکنه و بعد یه ذره میره بالا. این در واقع گردن شما رو تو وضعیت صحیحی قرار میده. یه 2-3 تا نفس بمونید، شانه رو رعایت بکنید حتما و بعد به این شکل آرنجا رو به طرفین باز میکنیم، برمیگردیم، باز اینو تکرار میکنیم. پس به این شکل میریم تو تمرین. نگاهتون رو میتونید ببرید بالا، پوبیس فشرده باشه. این جزء خم به عقب‌های ملو یا ملایم هست. پس دوستانی که مثلا تنگ کانال دارید میتونید انجام بدید، فشار نمیاره خیلی بهتون. این هم باز میتونید که تعداد بیشتر انجام بدید، حتی تا 10 تا. من اینجا 1-2 تا دیگه براتون اجرا میکنم. مرسی و استراحت میکنم. بوجانگاسانا یا مار کبرا رو با هم دیگه تمرین کنیم. فقط من شماره 1 رو بهتون میگم که دوستانی هم که حالا محدودیت بدنی دارن بتونن انجام بدن. شماره 1 اصطلاحا میگیم کبرای بدون دست. خیلی به عقب خودمون رو نمیکشیم. ببینید دستتون میاد کنار سینه قرار میگیره اما شانه رو رعایت کنید، قشنگ رها باشه. آرنجتون به دیوار پایین پاتون پوینت شده، یعنی این غلطه، این درسته. و جلوی چانه و دهان رو زمینه. حالا میایم بالا و ببینید من از کتفم باز کمک گرفتم، یعنی اصلا به دستم نیروی وارد نکردم. اگه دستو جدا کنم نباید بیام پایین. این وضعیت 1 کبرا هست. بعد برمیگردم پایین. پس ببینید به این شکل میام. تستش هم بگیرید که مطمئن بشید که درست انجام دادید. باز به همین ترتیب. پس خیلی بالا نمیایم، کبرای 2 رو انجام نمیدیم، همین 1 کافی هستش. برای همین مسئله forward head posture این خیلی خوب جواب میده. باز میبینید که ترپزیوس چقدر خوب داره کشیده میشه، در واقع فشرده میشه و از اون طرف پکتورالیس ها چطور خوب داره روشون باز میشه، کشیده میشه. مرسی. حتما استراحت کنید بعدش. برای این تمرین یه بالشتک یا یه آجر یوگا میخوایم. آجر یوگاتون جنس فوم باشه، جنس چوب و اینا نباشه که اذیتتون کنه، چون قراره که این وسیله رو توی این قسمت بذاریم. ببینید دقیقا میشه بین 2 تا کتف، لبه بالاییش بین 2 تا کتفتون. البته باید تنظیم کنید با بدن خودتون و میتونید که یه بالش هم اینجا بذارید که سرتون خیلی نیفته. بعد آروم آروم روی همین وسیله شما قرار میگیرید. پاهاتون هم خم باشه که به کمرتون فشار نیاد. خیلی خوب دوباره گشایش ایجاد میکنه تو قسمت پکتورالیس سینه‌ای. باز میبینید که اون ترپزیوس چقدر خوب داره روش کار میشه و قشنگ میتونید که حتی به تدریج پاها رو رها کنید
و نفس بکشید. گشایش خوبی هم در فضای قفس سینه الان تجربه میکنید. حتی کیفیت تنفستون هم تغییر میکنه. حتی میتونید تا 5 دقیقه اگه مشکل تنگی کانال نخاعی ندارید بمونید. ترجیحاً کسانی که تنگی کانال دارید حتما بالش بزرگ بذارید که این قوس پشتتون زیاد نباشه. اینا رو حتما رعایت کنید. یا دوستانی که مشکل سرگیجه وضعیتی دارین، مثلا مایع گوشه میانیتون مشکل داره، حتما بالش بذارید چون اذیت میشید. خب برای خروج از تمرین هم میتونید به یک پهلو بغلطید، آروم بلند شید و بنشینید. میرسیم به تمرین پایانی که خیلی تمرین مهمیه. ببینید به این شکل به پشت قرار میگیریم. میتونید مثل من یه بالش هم بذارید. اول مثل همون چینگ تاک بود که نشسته بودیم تمرین یکمون. به این شکل چانه رو به داخل میکشین، حالت قبقب، و بعد سر رو بلند میکنی. دوباره به این شکل. پس اول قبقب بنداز، بعد سرتو بلند کنی. خیلی مهمه، ترتیبش مهمه. بعد اینجا رهاش کنی. دوباره اینا هم اصلا تا 10 تا میتونید که انجام بدید. خیلی هم تمرین مفیدیه. حالا من یه چند تا دیگه براتون اجرا میکنم. میبینید به این شکل. خیلی خوبه. براتون یه ویدیو عالی اینجا گذاشتیم. 1 ساعت تمرین یوگا برای گردن، کتف و شانه. شاد و سلامت باشید.